سلام دوستان عزیز، رحمت مختار هستم. دفتر IRC سن دیگو کار میکنم، ایالت کالیفرنیا، و در این قسمت از ویدیو ما جاب اپلیکیشن و اینترویو رو بحث میکنیم و هر اینترویو با جاب اپلیکیشن شروع میشه و شما درخواست یا اپلیکیشن میکنید به یک جاب اینترویوتون مرحله بعدی است. در جاب اپلیکیشن پرسونال اینفورمیشن یا معلومات شخصیتان در نظر داشته باشین و اکیورسی و دقت بسیار مهم است. بروز بودن یا اپدیت مهم است. اسناد دولتی مثل کالیفرنیا آیدی یا فرض کن نوید آیدی یا هر استیتی که آیدی دارش به شما میتونه، یا اینکه اسناد دیگه مثل گرین کارت یا ورک اتوریزیشن کارت یا آیدی یا باید اپدیت باشه. اسناد دیگه که مورد نیاز باشه یا اسناد مورد نیاز استیت یا با استیت یا ایالت فرق میکنه. ممکنه یک ایالتش مثبت سکیوریتی داره بخواه، ایالت دیگه نخواه، یا تقریبا کلشان مطمئن است میخواه چیزای دیگه. اسنادایتان شاید فرق کنه. اینا رو همیشه اپدیت یا بر روز باشه، تاریخ انتظام یا تاریخش انتظار نشده باشن. ایمیل پروفشنال داشته باشین. ایمیل پروفشنال به معنی که نام کوچک و نام بزرگ یا نام و تخلص یا اسم خانوادگیتان در این شامل باشه. first name last name، یعنی اپدیت و بر روز باشه. ایمیلتان فعال باشه و این معلوماتان رو در بر داشته باشه. first name last name. وکابلری یا اصطلاحات را که در آخر از این سلاید ما شما میخوایم یاد بگیریم. پرسونال اینفورمیشن یعنی معلومات شخصی، اکیورسی و اپدیت و روز و دقیق. و آیدی کل ما میفهمیم که همون کارت هویت یا آیدی رو میگن. و اسناد مورد نیاز میشه ریپورت داکومنت و ایمیل پروفشنال به معنی که فرست و لست نیم یا نام خود و نام بزرگ ما یا اسم تخلص و عبارت دیگر باید اینجا شامل باشه. بحث بعدی که داریم ورک هیستوری یا تجربه کاری یا بسیار ضروری است که در وقت اینترویو براتون نیاز میشه و یا روش کار میشه قبل از اینکه شخص اینترویو میکنه. یعنی اپدیت یا بروز شده باشه و 3 تا تجربه کاری آخری خودن نوشته میکنید در رزومتون. مثلا اگر شما در 10 سال یا 7 سال گذشته 6 تا یا 5 تا تجربه کاری دارین یا 5 تا یا 6 تا کار کردین، 3 تای آخریش هم که بنویسید کافی است. پس اینی یادتان باشه. بحث دیگه که داریم اویلیبیلیتی، یک بحث است که وقتی ما تازه آمریکا میاییم همه ما با این بحث همیشه دچار مشکل میشیم. اویلیبیلیتی ما دوست نداریم شب کار کنیم یا که از مردم یا از بیرون شنیدیم که ما میتونیم شیفت یا ساعت کاری رو انتخاب خود بگیریم. بحث طوری است که اگر شما اویلیبیلیتی یا آماده بودن یا باز بودن یا بسیار در دسترس بودن برای کار هرچی بیشتر باشه به اون اندازه چانسی که شما صاحب کار شوین نسبت به یک شخصی که از اون محدودتر است بالا میره. پس یادتان باشه که اویلیبیلیتی یک بحث بسیار باریک است. یعنی شما فکر نکنید که فقط محدود از ساعت 8 تا 5 میتونید کار کنید، 1 ساعت کم از زیاد کار میکنید. نه، یه طور ساعت کاری شاید برای بعضی رؤسا و بعضی آدمان بسیار که سطح سطوحی بالا کار میکنن پیدا نشه. گاهی اوقات مجبور میشن بعد از 5 دفتر بشینن یا کار کنن یا چی. وقتی ما می تازه و کارهای بسیار ابتدایی شروع میکنیم به خاطر تجربه کاری و فرهنگ و زبان و مشکلات دیگه که داریم. پس یکی از عناصر و عوامل دیگه که ما در پالوی از این محدودیت‌ها یک محدودیت دیگه اضافه میکنن این اویلیبیلیتی است برای مهاجرین. پس یادتان باشه اویلیبیلیتیتان هرچی بتونید بیشتر و بازتر در نظر بگیریم خوبتر است و بنفع‌تان است. وکابلری چک یا وکابلری ریویو معنی است که کلمه اویلیبیلیتی یادتان باشه. بعد بحث دیگه ای که داریم
فول تایم و پارت تایم تعریف خیلی مشخص ندارن. معمولا یک معمول عرف است بین مثلا در استیت کالیفرنیا مثال میزنم از 30 ساعت بیشتر به نظر فول تایم حساب میشه، دقیقاً لیست من میره. شما میتونید وبسایت دپارتمنت آف لیبر چک کنین و زیر 30 ساعت پارت تایم حساب میشه. تعریف مایی است که 40 ساعت فول تایم اگر نبود نیست. اکثر دوستان یا من زیادتر با دوستان سر میخورم این تعریف نیست. فول تایم پارت تایم یعنی قالبی نیست، فرق میکنه ایالت به ایالت، شهر به شهر، شرایط به شرایط. پس یادتان باشه فول تایم یعنی کل وقت و پارت تایم یعنی نیم وقت سرکاری کار بودن. بحث دیگه که داریم اینترویو در شرایط کووید 19 یا شرایطی که فعلا داریم متاسفانه فرق داره. خیلی از اینترویو این پرسن یا حضوری نیست. اینترویو از طریق تکنولوژی زوم و بعضی تکنولوژی دیگه انجام میشن. شما معمولا اگر از زوم بود اپش دانلود میکنید در تلفنتون، اگر تکنولوژی دیگه بود اما صاحب کار یا شخصی که شما میخواین کار کنید حتما براتون اینستراکشن یا راهنمود روان میکنه که چرا میتونید از تکنولوژی استفاده کنید. قبل از تکنولوژی استفاده کنید زوم یا هر چیزی باشه کوشش کنید تمرین کنید با دوستایتان، با خانواده، با رفقا، با کسی که این کار رو انجام بدید که شما بتونید تمرین شود. در ساعتی که شما وعده ملاقات برای مصاحبه یا اینترویو دارید باز نشه صرفا خواسته که کار نتایید. بعد do your homework کارخانگی خود انجام بدید به این معنا که قبل از اینکه در یک کمپانی یا یک اداره یا یک هتل یا رستوران یا هر جای کار میکنید باید در مورد امین نهاد که شما کار جایی قرار است کار کنید تحقیق کنید. از طریق گوگل، اینترنت و دیگر امکاناتی که در دسترستان هست که بخصوص در مورد کورس پوزیشنی که چه کارها را قرار است انجام بدهید که شخصی برای کورس کار کنه اینا را همین از معلومات داشته باشید. براتون خوب است در روز اینترویو پر معلومات که حاضر شوید براتون بسیار فایده داره و اعتماد به نفس دارید و باز صاحب کار یا شخص مستقل کننده فکر میکنه که شما واقعا علاقه‌مند هستید و بسیار به فایده و کاپی رزومتان حتی یا رزومه یا سی یا خلاصه‌تان حتی در روز اینترویویی که از طریق کامرا یا زوم تکنولوژی باشه هم پیشخود داشته باشین. وکابلری ریویو یا ریویو لغات و دستای انگلیسی چون ضعیف‌تر است یادتان باشه. کلمات مثل زوم این چیزا یادتان باشه. تکنولوژی جدید است در شرایط و پرکتیس یا تمرین و هومورک کارخانگی ریویو رزومی یا رزومی خود مرور کنین و قبل از اینترویو بسیار کمک میکنه و یک کاپیش داشته باشین. بسیار خوب است. در جریان اینترویو پانکچوال و رسمی رفتار کنین. رسمی یعنی در چوکات رسمیت باشین و بعد کوشش کنین دمو میتینگی که ست شده از طریق رای مجازی یا کامرا یا هر تکنولوژی دیگه که در کار است وقتر وصل شوید و لباس حرفه‌ای بپوشید. فرق نمی‌کنه از راه دو اینترویو. لازم شما باید لباس حرفه‌ای داشته باشید مثل درشی و نیکتایی یا در خانم هستن لباس‌های دیگه که براتون پیشنهاد میشه. هیچ وقت کوشش نکنید که میکاپ یا آرایش بسیار غلیظ کنید و کوشش کنید که یک جایی رو پیدا کنید بسیار آرام باشه و سرسرانه باشه. بک‌گراندتون قبل از اینترویو چک کنید. بسیار بک‌گراند مهم است. عکس‌ها و چیزایی که دوست ندارین شریک کنید بحث پرایوسی خودتان یا اینکه حتی چیزایی که حتی دوست هم دارین در بک‌گراند اینترویو کوشش کنید که فقط یک دیوار روشن باشه خلاص یا نقاشی و تابلو شخصی و اعتقادات شخصی به تلفن شریک نکنید با دیگران. ممکن دیگران را اذیت کنه، دوست نداشته باشه یا هر چیزی که باشه. بعد بودی لنگویج بسیار مهم است. حتی ما در کامرا هستم اگر من لبخند نزنم اگر آی کانتاکت مستقیم به کامرا نگاه نکنم بسیار بر شما خسته کن خواهد شد. شما در اینترویو تلاش کنید که این مسائل در نظر بگیرید به اندازه توانتان. بعد مسئله دیگه که است اگر شما انگلیسی میفهمید و اینترویوتان در زمان انگلیسی است
از فول سنتنس یا جملات کامل استفاده کنین به حد ممکن و بسیار به شکل واضح و کلیر صحبت کنین. جایی هم که نیاز بود میتونید سوال پرسان کنین و وضاحت بخواین که این مورد من نفهمیدم یا این مورد چطور میشه. بحث دیگه که داریم پرکتیس کنین سوالای اینترویو رو شما میتونید در گوگل یا منابع دیگه سرچ کنین practice common questions for interview یا مثلا سوالات معمولی که در امتحان اینترویو مصاحبه پرسیده میشه و حتی چی سوالایی رو پرسان کنین در گوگل سرچ پیدا میشه. این بحثا رو در نظر داشته باشین و کاوری چک ما پروفشنال گرومد است و نو هیوی میکاپ یا آرایش غلیظ نکنیم. پروفشنال گرومد لباس یا ظاهر ما پروفشنال معلوم شود و بعد آی کانتکت تماس چشم برقرار کنید، مستقیم نگاه کنید و مستقیم ببینید. اسمایل یا لبخند اینجا بسیار مهم است و تلفنتان خاموش باشه، نوفون و ما بهتون توصیه میکنیم که هرگز ساعت اینترویو در هر حالت باشه حضوری کوشش کنید حتی تلفن رو با خود نداشته باشید. متأسف کنید خانه جایی که برای یک روز برای 3 ساعت میتونید چی کنید. این نکات بسیار مهم است یادتان باشه. و بحث بعدی ما آفتر اینترویو یا بعد از اینترویو است. ما بعد اینترویو 2 تا ایمیل داریم. یک ایمیل تانک یو ایمیل یا ایمیل تشکری داریم. فرمتش پیدا میشه، سرچ کنید جستجو کنید در گوگل. و ایمیل دیگه که ما داریم ایمیل تانک یو فالو اپ است. ببخشید تانک یو لیتر باید عین روزی که اینترویو میکنید اون روز روان شود و فالو اپ تا 1 هفته صبر کنید. بعد از 1 هفته شما میتونید که ایمیل بفرستید. تمپلیتشان هم ما میتونستیم شیر کنیم اما خودتان هم میتونید گوگل کنید. ما به دلایلی براتون شیر نکردیم. وقتتان خوش. امیدوار هستم از این چیزا مفید باشید. تشکر. در صورت سوال میتونید www.rescue.org مراجعه کنید. سوالتان، کامنتتان و هر چیزی پیشنهادی دارید اینجا میتونید بنویسید. تشکر. وقت شما خوش. خدا نگهدار.